چرا پیش دستی و چاقو اره‌ای که خیلی تیزه داریم؟ براتون سواله. امروز قراره بچه‌ها چیزایی اصلا تو کامنت ها میدیدم نمیدم. بچه خیلی ویدیو یوتیوب چون من زیاد یوتیوب میبینم دیدم آووکادو میخوردن خوش بدمزه بود و این چیزا. تو کامنت ها نوشتید آووکادو. منم رفتم یه آووکادو خریدم. زورم اومده بچه 250,000 تومان پولا یه دونه میوه دادم. بابا سیب سبز کیلویی 50 تومان. برش کن بریم آووکادو. اون سبزی ریحون میده عالیه. بریم که ببریمش. خب بچه سفته. از چون من میوه بلد نیستم ببرم. خیلی سفته بچه خدایی. بچه واقعا سفته. بچه یه خبر خوب. سفیده نرسیده به مورده. این سفته خوبه بچه باز نمیشه. چقدر خوشگله توش بچه ها نمیشه. سب کن نصفش اصلا نمیخوام. نصفش اساسیه میوه نداره. بچه ها سبزی ریحون پوستش میده. این چیه؟ پوستشه. بچه ها بریم بخوریمش. من بلد نیستم بخورم. چرا؟ بریم بخوریم ولی من بلد نیستم. سب کن سیب میباریم. چرا خوشگل شد. سب نقره میدار بچه توش سبزه. بچه آووکادو بچه مزه آدامست که حیث الجویدی میده. خیلی بدمزه. اینم از این ویدیو بود. وای اینم از این ویدیو بود. بچه ببخشید من بذارم کردیم. بچه بچه یه چیزی بود انگار من چون خیارشور گوجه این چیزا دوست ندارم. انگار آب خیارشور رو خب انگار آب خیارشور نبوده آب جوب بوده. اون خیارشور رو خوردی بچه تلختره. وای مزهش مونده. اینا برای این ویدیو بود. لطفا لایک سابسکرایب و زنگوله بغل فعال کن تا